د سرهلدان 1925 که وک سرهلدان شیخ سعید زانینده 96 سال در باس بو لیکولنر و مالبات شیخ سعید را گهاند که سرهلدان بسر نکتبه و پیشنگ سرهلدان هات بندار وکرن جی دوزا کوان دا بو پیشیا خوهی جی جبو گل کرد و کردستان دوزا که مافی و پیروزه لیکولنر کرم سرحدی دازانی که سرهلدان شیخ سعید و هورین و سرهلدان گلدش یک پرستی و پولیتیکا انتونکرنا کرده لوماجید و گلی کرد دوزا و سرهلدان باش فهم که او به نرخ خورال نتوه ولات خودی در بکون. اما نوهید 6 ساله که حرکت شیخ سعید دست بکیری اما ای سال بود سالا نوهید 6 ساله مرف دینا خودی دی لی میزد که تشتک نهاد یک گهراندنی وی چاقی رژیم اتحاد ترقی جمعیتی اوی بود اقتداری دا بود ای روزی کد به برابه به دینا خودی دموکراتی ویجی و نجات پرستی ویجی که مثلا کرد به همو به هر بین یک اختلاف داتنه لازم تی امجی ام خلقی کرد خلقی بندست گره امجی هاش خواه بین ام بالحصا هاش دیروکو چاندنا خواه بین بالهات کشاندن که سرهلدان 1925 به پیشنگی شیخ سعید افندی و قادرین حرکت آزادی کردستان دست بگیریه و کردن اولدار و خوانده به هلوست که نتوی پیک و پیشنگی سرهلدانه کرنه نوی شیخ سعید افندی و سروک کمله شیخ سعید محمد قاسم فراد جی دازانی که سرهلدان لدیجی اینکار و ایمها گلی کرد دست بگیریه و ایروژی او دوزا ماف و آزادی گلی کرد محتاجی خودی لیدر کتنیه. مبستا شیخ سعید افندی و ریحوالی اون او بو کی افزاگونه که 1924 دا به تایبت هاتو بون ساز کرنه او زاگونانا لگور کرد و کردستانی نبو تیدا امحا هبو تیدا تک زمانی هبو تک ملتی هبو و اویا جی شیخ سعید و ریحوالی نخواه قبول نکرن و ندکرن جی دو گوتن امیارندنا و خلقی دا ازاح بکن و مسئله خوش کردارا ببیجن کردستانی را ببیجن جو دنیا تواهی را جی بیان بکن و ام دخوازن حقوقی ما وکا ما به اساس کرنه. سرهلدان 1925 که 13 سبات دا دست پیکر بو پشتی که سرهلدان تیک چوبو شیخ سعید افندی به 5 پیشنگ سرهلدان راد 29 حزیران همان ساله دا جالی دادگاه استقلال و لقادا شیخ سعید دیاربکر هات بون دار وکرن د 96 سال وگر سرهلدان دا شهیدن سرهلدان جهاتم بیرانین. صدق ارن کردستان 24 دیاربکر